کرامت نیاوردی کجا بودی کربلا متن پیام رهبر معظم انقلاب قرائت می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. با تأسف و تأثر فراوان خبر درگذشت عالم ربانی فقیه و حکیم مجاهد آیت الله آقای حاج شیخ محمد تقی مصباح یزدی را دریافت کردم. این خسارتی برای حوزه علمیه و حوزه معارف اسلامی است. ایشان متفکری برجسته، مدیری شایسته، دارای زبان گویایی در اظهار حق و پای با استقامتی در صراط مستقیم بودند. خدمات ایشان در تولید اندیشه دینی و نگارش کتب راهگشا و در تربیت شاگردان ممتاز و اثرگذار و در حضور انقلابی در همه میدانهایی که احساس نیاز به حضور ایشان میشد حقا و انصافا کم نظیر است. پاسایی و پرهیزگاری خصلت همیشگی ایشان از دوران جوانی تا آخر عمر بود و توفیق سلوک در طریق معرفت توحیدی پاداش بزرگ الهی به این مجاهدت بلند مدت است. این جانب که خود سوگوار این برادر قدیمی و عزیز می باشم به خاندان گرامی و فرزندان عالم و صالح و دیگر بازماندگان ایشان و نیز به شاگردان و ارادتمندان این معلم بزرگ و به حوزه علمیه تسلیت عرض کنم و علو درجات ایشان و مغفرت رو و رحمت الهی را برای ایشان مسئلت می نمایم. 13 دی ماه 99 سید علی خامنه‌ای. هدیه کنیم به